هدف محوری این تفاهم‌نامه یه اهرم‌سازی ظرفیت بین وزارت علوم و ستاد فرمان حضرت امام. این تفاهم‌نامه داره کمک میکنه چند سرفصل کاری جدید شکل بگیره در توسعه زیرساخت‌ها و حوزه فعالیت‌های پارک‌های علم و فناوری در کشور. یه بخش از مفاد این تفاهم‌نامه مربوط به سرمایه گذاری در 1000 پروژه فناور و دانش بنیان در پارک‌های علم و فناوری که شدیداً نیاز برای توسعه و مقیاس پذیری واحدهای فناور و دانش بنیان در کشور. یه بند دیگه این تفاهم‌نامه یه خط اعتباری و ارائه تسهیلات برای 10,000 کسب و کار برای فارغ التحصیلان دانشگاهی در مراکز رشد و پارک‌های علم و فناوری کشور. بخش دیگه ای از این تفاهم‌نامه ناظر به اینه که ما بتونیم الگوسازی کنیم در مورد انتقال فناوری روستایی، ایجاد الگوی روستایی هوشمند و نوین که بتونه فرصت‌های جدید اشتغال نوین و پایدار رو در مناطق غیر برخوردار و آسیب پذیر به وجود بیاره. ما خب یه ظرفیت دانشی در دانشگاه‌ها و پارک‌های علم و فناوری داریم، باید بتونیم الگوهایی رو در راستای نظام مسائل و چالش‌ها در واقع دنبال کنیم و بتونیم مسائلی حوزه مثلا نوآوری اجتماعی، آسیب پذیری هایی که مرتبط با بخش‌های اجتماعی، یا این که بتونیم یه مدلایی برای ایجاد فرصت‌های جدید رو دنبال کنیم. مثلا این الگوی انتقال فناوری روستایی به نظرم یکی از مسائلیه که میتونه کمک کنه الگوسازی الهام بخشی رو ایجاد کنه برای فرصت‌های جدید در کشور.